سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما امروز اومدیم به غرب تهران، نزدیک به میدون جمهوری، خیابون آذربایجان. اینجا میخوایم با هم دیگه بریم و تو این ویدیو حال و هوای این قسمت از شهر تهران رو ببینیم. اینجا ایستگاه مترو نواب هستش، توی خط 2 و 7 مترو تهرانه. اگر از این قسمت برید پایین میتونید به شرق و غرب و شمال و جنوب تهران دسترسی داشته باشید. ایستگاه مترو نواب یکی از اولین ایستگاه مترو تهران هم یه جورایی به حساب میاد. اینجایی که الان ما اومدیم ادامه خیابان آذربایجان، توی منطقه 10 هستش. اتوبان نواب دقیقاً خیابان آذربایجان رو به دو قسمت تقسیم میکنه که ما مجبور شدیم از مترو استفاده کنیم که به این طرف خیابان برسیم. شستم که قشنگ تکون می‌خوره.
امروز به داشتن
این قسمت که بیاین یک سری از فروشگاه هستش که همه کفش فروشی هستش و بیشتر هم حالا کفش‌های چرم میفروشن. اینطور که الانم دارید نگاه میکنید. من یه قیمت هم بهتون بگم. قیمت این کفش که نوشته کفش تمام چرم 1,800,000 تومنه که به دلار هم میخوام بگم مخاطبای خارجی بدونم میشه تقریبا $36. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه هم ما حمایت میکنید. دم همتون گرم. امیدواریم که از این ویدیو هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو، پیشنهادتون رو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.